هموطنان، مسیحیان برخاسته علیه ظلم رژیم آخوندی، مسیحیان شریف در ایران و سراسر جهان، میلاد پیامبر بزرگ و رهایی بخش عیسی مسیح علیه السلام بر شما گرامی باد. پیامبر انقلاب و عدالت و نخستین قیام کننده علیه ظالمان، فریسیان و آخوندهای ریاکار که فریاد می‌کشید بپرهیزید از آنهایی که خانه‌های بیوه زنان را می‌بلعند و نماز را به ریاکاری طول می‌دهند. اینها عذاب شدیدتر خواهند یافت. سلام بر مریم عذرا علیها السلام، زنی یگانه و رها که با بهای سنگین بر نظم ارتجاعیان روزگار شورش کرد. نخستین کسی که در مسیر فداکاری برای تحقق آرمان‌های مقدس مسیح با او همراه بود. او مادرش مریم بود، بانوی رها که قرآن مجید از او در شمار بزرگترین منادیان یگانگی و راهگشایان رهای انسان یاد می کند. سلام بر مریم عذرا، سلام بر عیسی مسیح. هموطنان عزیز مسیحی، امسال در شرایطی به سال نو میلادی نزدیک می شویم که قیام علیه دیکتاتوری مذهبی آخوندی در ایران و منطقه شعله‌ور است. قیام کنندگان شعارها و سمبول‌های دجالگرانه رژیم آخوندی را در هم می‌پیچند و بر سرنگونی آن مصمم هستند. این روزها سرزمین ایران سرخفام از خون جوانانی است که به دست پلیدترین دشمنان خدا و فرستادگان بزرگش مانند مسیح و محمد و موسی به شهادت رسیدند. امسال قیام کنندگان عراقی هم با یاد و نام شهیدانشان به استقبال سال نو می روند و درخت کریسمس را به عکس شهدایشان مزین کردند. پس پیام عیسی مسیح را تکرار می کنم که گفت از کسانی که جسم را می کشند ولی قادر به کشتن جان نیستند نترسید. هموطنان، دیکتاتوری آخوندی در لبه پرتگاه وحشت زده در برابر مقاومت و قیام مردم ایران و منطقه راهی جز سرکوب و کشتار در برابر خود نمی‌یابد و با قتل عام در خیابان و کشتار بیش از 1500 نفر در برابر چشم همه به جنایتی بزرگ و بی سابقه در قرن 21 دست زد. زندانها پر از جوانان و نوجوانانی است که برای عدالت و آزادی قیام کردند. هر روز اجساد دستگیر شدگان با دستهای بسته در گوشه و کنار دریاچه‌ها و سدها و رودخانه‌ها و نیزارها کشف می شود. دیگر مماشات با آمران و عاملان کشتار مردم پذیرفتنی نیست. جامعه جهانی و به طور مشخص شورای امنیت باید سردمداران رژیم را به خاطر این همه سرکوب و خونریزی جنایتکاران علیه بشریت اعلام کند تا در برابر عدالت قرار بگیرند. سازمان ملل باید سریعاً هیئت‌های تحقیق در مورد شهیدان و مجروحان تشکیل دهد و برای دیدار از زندانیان به ایران اعزام کند. و جهان باید مشروعیت مقاومت و نبرد جوانان شورشگر ایران علیه استبداد دینی را به رسمیت بشناسد. به مناسبت میلاد بشارت دهنده و الهام بخش جاودان رهایی و آزادی، همه مسیحیان جهان را به یاری و حمایت از قیام کنندگان در سراسر ایران برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه فرا می‌خوانم. ما از صدای ناقوس‌ها و طنین سرودها و ترانه‌ها که در این لحظه تولد فرخنده مسیح را گرامی می‌دارد، صدای آزادی و صلح و عدالت را می‌شنویم. باشد که
نفس زندگی بخش حضرت عیسی علیه السلام به ایران حیات تازه‌ای بخشد و مردم و میهن ما و همه کشورهای منطقه را از اشغال و پلیدی و ظلم آخوندها نجات دهد. به یقین با قیام و مقاومت مردم ایران افق تابناکی پیش روست که در آن جامعه آزاد و دموکراتیک بنا می شود که هیچ نوع تبعیضی، چه تبعیض دینی و چه تبعیض جنسیتی و قومی، مطلقاً در آن جایی نخواهد داشت. سلام بر عیسی مسیح، سلام بر مریم عذرا.